تا حالا شنیدین که میگن وقت نداریم یا میگن که دوست داریم به کارامون برسیم ولی وقت نمی‌کنیم؟ اگر شما هم همچین مشکلی دارید باید بدونید که مشکل از مدیریت زمان شما نیست، بلکه از اینه که شما نمیدونید برای هر کارتون باید چقدر زمان بذارید. یکی از بهترین راهکارهایی که میشه در مواجهه با همچین مشکلی ازش استفاده کنیم تکنیک پومورودو یا گوجه فرنگی. تکنیک گوجه فرنگی حدود 50 سال پیش توسط یک آشپز در ایتالیا به وجود اومد. این آشپز که اصلاً تمرکز کافی روی کارش نداشت، اومد با استفاده از یک تایمر که شبیه گوجه فرنگی بود روزش رو به قطعات کوچکتر تبدیل کرد و اینجوری بود که تکنیک گوجه فرنگی به وجود اومد. اما تکنیک پومورودو یا گوجه فرنگی به چه شکل انجام میشه؟ این تکنیک ماهیت خیلی ساده ای داره، به این شکل که شما باید کارتون رو به بازه‌های زمانی کوتاه مدت تقسیم کنید. چرا این کار رو انجام میدیم؟ چون ذهن ما روی کارهای بلند مدت مقاومت زیادی داره و شما با این کار مقاومت ذهنی خودتون رو کاهش میدید. مرحله اول، تایمر گوشیتون رو روی 25 دقیقه بذارید و فقط کار کنید. مرحله دوم، بعد از 25 دقیقه کار کردن 5 دقیقه استراحت کنید. به این نکته توجه کنید که توی این 5 دقیقه فقط استراحت کنید. به هیچ وجه وارد شبکه‌های اجتماعی نشید. یه آبی بخورید و راه برید و مجدد خودتون رو آماده کنید برای 25 دقیقه کار. مرحله سوم، مرحله 1 و 2 رو 4 مرتبه تکرار کنید. یعنی 4 تا 25 دقیقه کار و 4 تا 5 دقیقه استراحت کنید. مرحله چهارم، بعد از اینکه 4 مرتبه تکنیک پومورودو رو انجام دادید، شما به یک استراحت 15 تا 30 دقیقه نیاز دارید. حالا که فهمیدیم تکنیک پومورودو به چه شکل انجام میشه، یه سری نکات خیلی مهم میخوام بهتون بگم که این تکنیک رو بتونید شخصی سازی کنید. نکته اول، قبل از این که بخواین کاری رو انجام بدید باید لیستی از کاراتون داشته باشید. این کارها باید کاملا واضح و قابل اندازه‌گیری باشه. نکته دوم، شاید این سوال براتون پیش اومده که چرا 25 دقیقه باید کار کنیم؟ این رو باید بهتون بگم که عدد 25 نه اونقدر بزرگه که نخواهید شروع کنید و نه اونقدریه که خستتون کنه. پس یه عدد خیلی مناسبه. اما این نکته هم توجه داشته باشید که برای هر کارتون لازم نیست 25 دقیقه کار کنید. شاید یک کار نیازمند 15 دقیقه زمان باشه و یک کارتون نیازمند 50 دقیقه زمان باشه. این به خودتون بستگی داره. نکته سوم، شاید در حین کار حواس پرتی برای شما به وجود بیاد. پیشنهاد میکنم یه تیکه کاغذ داشته باشید و حواس پرتی خودتون رو روی اون کاغذ یادداشت کنید و ازش بگذرید. فکر میکنم یک تکنیک عالی برای مبارزه با اهمال کاری رو یاد گرفتید. از این به بعد هر زمانی که احساس کردید وقت ندارید، فقط کافیه یک پومورودو 25 دقیقه‌ای برای خودتون تنظیم کنید. اگر تجربه‌ای از انجام این تکنیک دارید لطفاً برام کامنت کنید. امیدوارم از دیدن این ویدیو لذت برده باشید و برای حمایت از من لطفاً ویدیو رو لایک کنید و دکمه سابسکرایب رو فعال کنید.